تو این سوال یک مجموعه قرقره داریم که به یک وزنه متصله و از طرف دیگه هم یک موتور به این کابل متصل هست. این مسئله میگه که اگر موتور بتونه کابل رو با سرعت 180 میلیمتر بر ثانیه بکشه به سمت خودش یا حرکت بده، W یا وزنه W با چه سرعتی در طول W یا وزنه W در طول 10 ثانیه چقدر جابجا میشه، چقدر مثلا ارتفاع میگیره. خب توی این مسئله دو تا کابل متحرک داریم. یک کابل اولی هست که به موتور وصله، اگر دقت بکنید تا این نقطه میاد، و یک کابل دیگه هم داریم که مربوط به وزنه میشه. خب برای کابل اول و کابل دوم ابتدا طول ها رو می نویسیم. اگر این نقطه رو در نظر بگیریم، نقطه A و سطحی هم که ثابت هست رو اینجا در نظر بگیریم، محلی که قرقره هست. خب اول ما برای کابل یک طولش رو بنویسیم، این کابل یک باشه. طول کابل یک میشه این فاصله که هست، اسمش رو بگذاریم وای آ، یعنی این ارتفاع، به اضافه این ارتفاع این طرف رو برای اینکه پیدا بکنیم این قرقره رو من اسم گذاری میکنم قرقره B. پس میشه به اضافه وای B به اضافه وای قرقره B. خب از این طرف یه طول دیگه هم داره. این طول چقدر هست؟ این طول در اصل هست همون طول وای B، فقط یه مقدار ثابت، چون این یه عضو ثابت هست، یه مقدار ثابتی باید ازش کم بکنیم. پس من این طول این طرف رو هم میگذارم به اضافه یه وای B. یه طول ثابتی قراره که بعداً ازش کم بشه، این رو داشته باشیم. ضمناً یه طول دیگه هم این طرف داریم، اینجا هم یه وای B داریم که یه مقدار ثابتی ازش کم میشه. پس یه به اضافه یه وای B هم لازم داریم، به اضافه یه مقدار ثابتی که حالا این مقدار ثابت میتونه مثبت یا منفی باشه. خب پس این میشه طول کابل A. طول کابل یک. طول کابل دو به چه شکلی هست؟ طول کابل دو رو اگر بخوایم پیدا بکنیم، این قرقره رو من اسم گذاری بکنم قرقره C، میشه این طول که هست وای C، پس برابر با وای C به اضافه این طول این طرف چقدر هست؟ طول این طرف هست وای C منهای وای B. این وای B هست، این هم وای C هست. پس میتونم بذارم به اضافه وای C منهای وای B. یه ثابتی هم لازمی که بهش اضافه بشه، مثلا برای این تیکه بالا و برای اون قسمتی که دور قرقره حرکت کرده. پس این هم طول کابل دو. خب حالا میتونم از این دو تا کابل، از این طول ها مشتق بگیرم. اگر مشتق بگیریم طول کابل ها که ثابت هست، طول کابل L1 و طول کابل L2. البته وقتی مشتق بگیریم L1 سرعت نقطه A رو به ما خواهد داد. خب مشتق بگیریم از دو تا کابل، از بالایی اگر مشتق بگیرم میشه 0 برابر با V A سرعت نقطه A به اضافه 3 تا وی بی به اضافه 3 تا وی بی، عدد ثابت هم که مشتق نداره. و کابل دوم میشه 2 تا وی سی 2 تا وی سی منهای وی بی، عدد ثابت هم که 0 میشه مشتقش. خب میتونیم از این رابطه بین وی آ سرعت در نقطه آ و سرعت قرقره C رو به دست بیارم، یعنی وی بی رو از پایین توی رابطه بالا جایگذاری میکنم. وی بی میشود 2 تا وی C جایگذاری بکنیم توی رابطه بالا، میشه وی آ برابر با 6 تا وی C. پس سرعت آ برابر هست با منهای 6 تا وی C. اگر وی C رو بخوایم، وی C یا سرعت W یا وزنه میشه منهای 1/6 وی آ. پس سرعت وی C میشه منهای 1/6 وی آ. خب حالا وی آ رو سرعتش رو به ما داده، گفته 180 میلیمتر بر ثانیه سرعت نقطه آ هست، یعنی موتور با سرعت 180 میلیمتر بر ساعت این قرقره رو این کابل رو حرکت میده. خب میتونیم از رابطه
x برابر با vt برای قرقره c بنویسیم که ببینیم مقدار بالا یا پایین رفتن قرقره c یا وزنه چقدر هست. خب x می شود سرعت vc سرعتش هست منهای 1/6 va. پس میذارم منهای 1/6 va رو سرعتش رو داریم 180 میلیمتر بر ثانیه ضرب در چقدر چند ثانیه ضرب در 10 ثانیه ضرب در 10 ثانیه. خب مقدار x می شود 300 میلیمتر. یعنی اگر که نقطه A رو با سرعت 180 میلیمتر بر ثانیه موتور حرکت بهش بده، بعد از 10 ثانیه وزنه به اندازه 300 میلیمتر بالا یا پایین خواهد رفت.